اللهم املأ قلوبنا شوقا لك وخشية منك وتصديقا وإيمانا بك وفرغا منك وشوقا إليك يا رب العالمين. اللهم الحقنا بالصالحين واجعلنا من صالح من بقي. اللهم اعطنا نصرا في دينك وقوة في عبادتك وفهما في خلقك وكفلين من رحمتك. اللهم بيض وجوهنا بنورك واجعل رغبتنا فيما عندك وتوفنا في سبيلك على ملتك و ملت رسولك. پروردگارا آرمانها و آرزوهای بزرگ انقلاب اسلامی رو برای این نسل جوان محقق بفرما. پروردگارا تفضلات خودت و نگاه رحیمانه و متفضلانه خودت رو بر این ملت بخصوص بر این جوانها از آنها باز مگیر. پروردگار روز به روز بر نصرت اسلام و مسلمین و جمهوری اسلامی بیفزا. پروردگارا دلهای ما را که پر از امید به توست از این نور و امید فارغ و خاموش مفرما. پروردگارا به محمد و آل محمد تو را سوگند میدیم شهدای عزیز ما را با پیغمبر و اولادش و شهدای کربلا محشور کن. پروردگارا ما را هم به آنها ملحق بفرما. اللهم ارحمنی لضعفی و اعطنی لفقری. پروردگارا به عدم قابلیت ما برای استجابت این دعاها نظر مفرما. به لطف و رحمت و تفضل خودت نظر بفرما. پروردگارا با محمد و آل محمد کید و مکر دشمن رو از این ملت دور کن. ملت ما را بر دشمنان سوگند خورده و خبیث پیروز بفرما. پروردگارا همچنانی که در این 40 سال همه قدمهای ما رو در این راه استوار قرار دادی، باز هم قدمهای ما رو استوارتر و مستحکمتر در این راه قرار بده. پروردگارا فرج ولیت و حجتت رو نزدیک بفرما. پروردگارا چشمهای ما رو، چشمهای جوانان ما رو به رؤیت اون بزرگوار روشن بفرما. پروردگارا با محمد و آل محمد ما را متمسک به قرآن قرار بده، متمسک به اهل بیت قرار بده، مجاهد راه خودت قرار بده، صادق در گفتار و رفتار قرار بده. پروردگارا با محمد و آل محمد ما را به سربازی اسلام و سربازی این انقلاب قبول بفرما. زندگی ما و مرگ ما را در این راه قرار بده. پروردگارا ما را بیامرز، گناهان ما را بیامرز، گذشتگان ما را بیامرز. پدر و مادر ما را از ما راضی بفرما. پروردگارا با محمد و آل محمد امام بزرگوار را با اولیاءت محشور کن. پروردگارا امام بزرگوار را که گشاینده این راه نورانی و پربرکت است با انبیا و اولیا محشور کن. پروردگارا شهدای عزیز ما را روز به روز در کشورمون، در میان ملتمون، در دلهای ما، در زندگی ما بر عزتشان بیفزا. خانواده شهدا رو روز به روز عزیزتر و سربلندتر بفرما.
مجاهدین راه خدا در هر نقطه از دنیا که هستند مشمول لطف و رحمت و تفضل خودت قرار بده. قلب مقدس ولی عصر را از ما راضی و خوشنود کن. و السلام علیکم و رحمت الله.